آقای اسکات ریتر توی جنگ اول خلیج فارس ایشون افسر اطلاعاتی بودن و همچنین افسر ارزیابی خسارات بعد از هر حمله ای. حالا حمله مخصوصا حمله های هوایی یا حمله هایی که با کروز میسایل و موشک میشه. ایشون با یه مصاحبه ای داشتن در مورد ایران و حمله ای که اخیرا اسرائیل به ایران کرده با آقای گارلند نیکسون. اینو من براتون میذارم، اونایی که انگلیسی متوجه میشن که خودشون متوجه میشن چی میگه و اونایی که متوجه نمیشن بعد از هر جمله و هر قسمتی ترجمه فارسیشو بهتون میگم. حالا اجازه بدین گوش کنیم ببینیم ایشون چی میگن راجع به این قضیه. You know, the Iranians, there's a story that goes back to 2006 when Israel sent in Sariyat Matkal and Egos and all these elite commando units into southern Lebanon, sort of repeating the disaster that's unfolding right now. ایشون میگه که این قصه‌ای که براتون میخوام تعریف کنم برمیگرده به سال 2006، اون زمانی که اسرائیل دوباره جنگ داشتش با حزب الله. اسرائیلی‌ها یه یونیت کماندویی خیلی متخصصی و به اسم سریت متکال میفرستن داخل خاک جنوب لبنان. این نیروی مخصوصیه که اون برای خط دشمن کار میکنه، یه نیروی مخصوصیه که همشون هم کماندو هن. و میگه که همین فاجعه‌ای که الان داره تکرار میشه رو دوباره تکرار کرده بودن میکردن. They were using the SINCARs, which is a frequency hopping encrypted radio system that the American military used. At that time it was cutting edge. اینا داشتن از این رادیوهای بیسیمی استفاده میکردن که سینکار اسمشون. اینا رادیوهایی هستن که فرکانسشون هی عوض میشه و رمزگذاری شده هستن. ارتش امریکا هم از همون استفاده میکرده و اون زمان خیلی چیز جدیدی بوده. They ended up going into an ambush. اینا اینجا وارد یک کمینی شدن، یک کمینی که حزب الله براشون طراحی کرده بوده. And later on when they reverse engineered it, it turned out that the Iranians had been monitoring these signals with Hezbollah. بعدن که عملیات انجام شد به این نتیجه رسیدن که ایرانی‌ها این سیگنال‌ها رو داشتن رصد می‌کردن با حزب الله و بهشون گوش می‌کردن. Were able to reverse engineer the signals and were able to replicate the Israeli communication system and not only track the frequencies but also then decrypt it real time. متوجه شده بودن که ایرانی‌ها با حزب الله توانایی داشتن که مهندسی معکوس کنن این سیگنال‌ها رو و حتی شبیه سازی کنن این کامیونیکیشن سیستم اسرائیلیا رو، نه حتی که اینا رو رصدشون بکنن، اینا رمزگشاییشون هم بکنن در آن واحد. And they had Hebrew linguists who listened to the officers and the radio operators and mimicked their voices. They knew all the codes and everything. So و میگه آدم عبری داشتن اونجا که زبون عبری صحبت بکنه، اینا رو گوش کنه و حتی ادای صحبت کردنشون رو در بیاره و کدا و اینا رو همه رو داشته باشه، یعنی بتونن مثل خودشون صحبت کنن، عین خودشون با زبون عبری با تمام کدا و همونایی که خودشون استفاده میکردن. They got into the Israeli radio waves, encrypted frequency hopping, using Hebrew language, mimicking the voice, and they gave the code word that had the Matkal guys go early. میگه وارد موجای این رادیوهای اسرائیلیا شدن، همین رادیوهایی که هی فرکانساشون عوض میشه و کدگذاری شدن. به زبون خودشون، به همون زبون عبری، با همون کدای خودشون باشون صحبت کردن و یه کاری کردن که این آدمای متکال، همین کماندوها، زودتر از اونی که باید میرفتن برن وارد همون عملیات بشن. And they walked into an ambush where they suffered tremendous casualties. که رفتن داخل کمین شدن و تلفات انسانی خیلی زیادی دادن. Not only that, to add insult to injury, when one of the Matgal guys turned around, he came face to face with a Hezbollah guy who was kitted out better than he was, with modern night vision, all the things. میگه حالا فقط اون نه، فقط همون شرمساری اون نه، به شرمساریش میخوام اضافه هم بکنیم. یه دونه از همین کماندوهای متکال وقتی که اینجوری رو در رو شده با حزب الله، تو حزب الله رو دیده تو صورتش، دیده که این حزب الله، آدمی که مال حزب الله بوده، کماندوی حزب الله، از این بیشتر تجهیزات داره. یعنی قشنگ همین نایت ویژن گاگل همه چی میگه از خود همین کماندو اسرائیلی تجهیزاتش بیشتر بوده. The idea that the Hezbollah and Iran are a third world military force, etc., is absurd. This is first world stuff. میگه این که اصلا همه فکر میکنن که حزب الله و ایران و اینا ارتش جهان سومی دارن، این خنده‌دار و مسخره‌ایه. اینا چیزای جهان اوله. While we were in Afghanistan, they had intelligence teams there the whole time, parked outside, for instance, of Kandahar. میگه وقتی که امریکا، یعنی میگه ما، منظورش امریکاست، وقتی که امریکا توی افغانستان بوده، اینا نیروهای اطلاعاتی داشتن، پارک کرده بودن جلوی همون پادگان ما، بیس ما، مخصوصا تو همون قندهار. And every day they watched the Beast of Kandahar, the RQ-176 or whatever it's called, take off.
and they intercepted all the signals they were going there, and they eventually decrypted the signals. هر روز نگاه کردن 20 تا قندهار، منظورشون همین RQ-170 بوده که هی بلند می شده و تمام سیگنالایی که میرفته بهشون میومده اینا رو همه رو رصد میکردن و میگه در آخر این سیگنالا رو همه رو رمزگشایی کردن. And they were able to see how the plane takes off. میتونستن ببینن که چجوری درونه بلند میشه. And then at some point in time, the ground controller hands it off to a satellite that is being now controlled by somebody in Nevada. And they fly the mission from Nevada. یه جایی توی قسمتی اون گراوند کنترل آدمی که این پایین داره کنترلش میکنه اینو انتقالش میده به ستلایت، کنترلش یکی ستلایت از جای دیگه در دست میگیره که یکی مثلا توی نوادا اینو داره کنترلش میکنه. And it's just all the you know, the handoff is the encrypted handshake that, you know, two encrypted systems have to talk to each other. Boom, positive handoff. میگه این انتقال دادن یه چیز رمزگذاری شده است، به اصطلاح به هم دیگه انتقال میدن، رمزگذاری شده و کنترل هواپیما میره دست اون آدم دیگه‌ای که هستش، هر جای دیگه هست این داره کنترل میکنه. The Iranians replicated that and were able to come up, and at the time when the ground controller turned over control, he turned it over to an Iranian. ایرانی‌ها اینو شبیه سازیش کردن به جای اون آدمی که مثلا قرار بود اینو دست بگیرتش. اینو تحویل ایرانی‌ها میدنش به جای اینکه تحویل اون کسی دیگه بدن. برای اینکه ایرانی‌ها اینو شبیه سازی کرده بودنش. Who imitated the satellite and took control of the aircraft and landed it. به همین صورت گرفتن دستشونو، یعنی کنترلش گرفتن دستشونو و خودشون نشوندنش زمین. The reason why I bring that up is the Iranians monitor everything. We've been flying F-35s, F-22s, F-15s in Afghanistan. We've been flying them in Syria, where the Iranians have sophisticated air defense capabilities and intelligence capabilities. We've been flying them in. The Israelis have been flying them nonstop in Lebanon. This isn't the first rodeo for the Iranians. They've been preparing for this for a long time. میگه علت این که اینو میارمش بالا راجبش دارم صحبت میکنم برای اینکه ایرانی‌ها اینا رو همه رو داشتن گوش میکردن بهشون. ایرانی‌ها خیلی به اصطلاح پیچیده است سیستم مخابراتیشون و اینتلیجنسشون. میگه که ما این هواپیمای F-22, F-35, F-15, F-16 اینا همه رو ما داشتیم ازشون استفاده میکردیم توی عراق، تو افغانستان، توی سوریه و توی سوریه ایرانی‌ها پدافند هوایی خیلی پیچیده‌ای دارن دستشون. اینا رو همه رو داشتن، اینا گوش میکردن و رصد میکردن. میگه این دفعه اولشون نبوده. میگه برای مدت خیلی زیادی برای این قضیه اینا داشتن آمادگی برای خودشون آماده میشدن. They have some of the most advanced engineering and weapons design capabilities imaginable. اینا منظورش ایرانیان یکی از پیشرفته ترین قابلیت‌های مهندسی و دیزاین اسلحه ها رو دارن. They have produced air defense systems, indigenous air defense systems that aren't just simply copies of the Russian S-300. These are air defense systems that have been specifically built to deal with F-35s, F-22s, F-15s. میگه ایرانی‌ها سامانه‌های ضد هوایی خیلی جدیدی درست کردن که اینا کپی نیستن، کپی برداری شده از سیستم‌های دیگه مثل S-300 و S-400 و چیزای دیگه امریکایی و غربی و اینا نیستن. اینا رو خودشون داخلی طراحی کردن و خیلی هم خوب هستن. میگه سیستم‌های پدافند هوایی که اینا مخصوصا اصلا از اول طراحی شدن برای اینکه مقابله کنن با F-22 و F-35 و هواپیماهای خیلی جدید و پیشرفته. The Iranians are, as Andre said, some of the most advanced in the world. So, ایرانی‌ها یکی از تقریباً از پیشرفته ترین آدمای توی دنیا. The reason why I bring that up is the Israelis are going into a fight where the Iranians know just about everything there is to know about the Israelis, and the Israelis know nothing about the Iranian capabilities because they haven't gone up against them. یه علت این که اینو دارم میگم برای اینکه اسرائیلیا توی جنگی دارن وارد میشن، توی جنگی وارد شدن که ایرانیا همه چی راجع به اینا میدونن ولی اسرائیلیا هیچی راجع به ایرانیا نمیدونن برای اینکه اینا اصلا هیچ وقت نجنگیدن باشون. And so Israel was behind the Powerball, the power curve from the very get-go. میگه اسرائیل اصلا دست پایین داشته از همون شروع شدنش. Iran had advanced queuing from the Russians. They probably had Russian systems that were providing some sort of intelligence, but they have their own extremely capable systems. And again, as I pointed out, the reason why I brought up the Saryat Matkal ambush in 2006 is that the Iranians have been studying the Israeli way of war, and they can anticipate.
میگه ایران احتمالاً خیلی از روسیه کمک گرفته، سیستم‌های خیلی پیشرفته روسیه بهشون کمک کرده، ولی خودشون هم سیستم‌های داخلی خیلی قابلی دارن. و دوباره به علت اینکه این قضیه سریت متکاف آوردم که توی 2006 بوده، اینو میخوام بگم که ایرانیا راجع به مدل جنگیدن اسرائیلیا از خیلی وقت گذشته داشتن استادی میکردن، یعنی داشتن میدیدنشون چیکار دارن میکنن و این داشتن تحقیق میکردن راجبش، پس میتونن پیش بینی کنن. And so when the Israelis made a decision that they were going to go through Jordan, fly through Western Iraq, and go to Salahuddin, north of Baghdad, for their weapons release area, the Iranians had anticipated this. اون زمانی که اسرائیل بلند شده و رفتن از اردن رد شدن، رفتن غرب عراق، بعد رفتن تو صلاح الدین موشکاشون شلیک کردن، ایرانی‌ها اینو میتونستن پیش بینی کنن. And they were locking on to F-35s. قفل راداری کرده بودن روی F-35شون. این حرف خیلی بزرگیه. قفل راداری کردن روی F-35 اسرائیلی توی خاک عراق. And the Israelis were going, this can't happen. How can you lock? We're not even in Iran and you're locking on to us. How are you doing this? یا اسرائیلی خیلی شوکه شده بودن که چجوری میشه این اتفاق بیفته؟ ما هنوز تو ایران هم نیستیم، چجوری میشه ما رو قفل بکنن؟ قفل راداری کرده باشن رو هواپیمای ما. Well, it's because Iran has been preparing for this fight for a very long time. برای اینکه ایران برای مدت خیلی زیادی داشته آماده میشده برای این جنگ. But the Israelis didn't achieve the results they were hoping to. This was supposed to be one of those deterrence establishing strikes. Instead, what it was an impotence exposing strike, where basically Israel showed the Iranians that at least with what they were using on this strike, they can't deliver the knockout blow. این اسرائیلیا اون چیزی که میخواستن نشد. اسرائیلیا تو این حمله میخواستن بازدارندگی ایجاد بکنن، ولی در عوض اتفاقی که افتاد این بود که دستشون رو باز کرد که تواناییشون رو نشون داد به ایرانیا. ایرانیا فهمیدن که توانایی اینا چقدره. این ضربه بود که به اسرائیل خورد و حداقلش اینه که با این چیزایی که توی این حمله استفاده میکردن قادر به زدن اون ضربه آخر که به اصطلاح بندازه طرف و ناکاتش کنن نبودن. And this is the reality. The Israelis did not deliver anything that was as impressive as they were hoping to deliver. And the Iranians were far more impressive than the Western media is giving them credit for. و میگه این واقعیت اسرائیلیا اون چیزی که فکر میگفتن به همه گفته بودن میکنیم و نتونستن بکنن، اون کاری که قولش داده بودن به همه نتونستن دلیور کنن و ایرانیا خیلی بیشتر از اونی که رسانه های غربی بهشون کردیت میدن چشمگیرتر بودن تو این حمله. So Scott, your thoughts on how that changes the geopolitics of conflict, in that now the world looks, everybody's looking, China's looking, everybody's looking. The NATO countries, people may not want to admit it, but if you're a NATO country and they're selling you these 150 million F-35s and they're telling you, well, if we get in a dust up with Russia, don't worry, the F-35 will go right to Moscow and never get touched, etc. The rest of the world's looking at this dynamic saying, holy crap, how does that change the game as far as everybody else looking at the Western military potential versus their potential adversaries? اینجا این آقای گارلند نیکسون ازش میپرسه که نظرت راجع به این چیه که این چجوری به اصطلاح ژئوپلیتیک منطقه رو عوضش میکنه. همه دارن نگاه میکنن، چین داره نگاه میکنه، کشورهای ناتو دارن نگاه میکنن، آمریکا اینو مارکت داشته میکرده که مثلا یه هواپیما رو 100 میلیون دلار 150 میلیون دلار میخوام بهتون بفروشم، روسیه اصلا نمیتونه بهش دست بزنه، نمیتونه بهش حمله بکنه. بقیه دنیا الان نگاه میکنن به قابلیت‌های ارتشی کشورهای غربی به نسبت قابلیت‌های ارتشایی که میخوان مقابلشون وایسن و این چی میشه؟ شما راجع به این صحبت کن. I don't think the F-35 was used as a penetrating strike weapon for this. I think this is the attack was done by air-launched cruise missiles, and the primary carrier for the air-launched cruise missiles are the F-15Is and the F-16Is. میگه من فکر نمی‌کنم که از F-35 استفاده کرده بودن که باهاش بخوام برن وارد بشن، باشون حمله بکنن.
میگه من فکر میکنم که حمله توسط بالستیک میسایلایی که از هوا شلیک میشن اتفاق افتاده و اینا رو هم توسط F-15 و F-16 حملهشون میکنن. And so the F-35 was primarily a combat air patrol, basically flying the loop overhead to keep any fighters out, to keep the area clear of enemy capability. So it's not as though this was a real test of the F-35. میگه احتمالاً F-35 رو برای اینکه مثلا کامبت ایر پترول، یعنی که تاپ کاور مثلا که ازشون استفاده بکنن برای مقابله کردن با خیلی موقع هدفی از اونور بیاد، از اینجوری ازشون استفاده کرده بودن. میگه احتمالاً به اینجوری پرواز میکردن حالت لوپ اون بالا که فقط نگاه کنن که موقع جنگنده‌ای نیاد به سمتشون حمله بکنه. میگه مثلا اینجوری نبوده که این مثلا تست واقعی قابلیت‌های F-35 باشه. I think getting locked on was a shock. They weren't expecting that. میگه من فکر میکنم که این قفل راداری که روشون انجام دادن شوکه شدن و اینو توقعش نداشتن. But the other thing I think we also have to factor in here is that the Israelis are really good. That we should never ever believe that just because Iran is good that the Israelis are bad. یه چیز دیگه که باید بگم، اسرائیلی‌ها خیلی خوبن، منظورشون تو همین کار ارتشیشونه. میگه من نباید هیچ وقت باور کنیم برای اینکه ایران خوبه معنیش اینه که اسرائیلی‌ها بد باشن. منظورشون تو همین ارتش، کار ارتشیشونه، بلدن چیکار میکنن. The Israeli Air Force especially is very technologically advanced. نیروی هوایی اسرائیل خیلی تکنولوژیش خیلی جدید و خوبه و پیشرفتن. I've worked with the Israeli Air Force and their planners before. These are some very clever people. من خودم قبلا با همین نیروی هوایی ارتش اسرائیل کار کردم و اونایی که حتی عملیات‌ها رو برنامه‌ریزی میکنن. اینا خیلی آدمای باهوشی هستن. I've worked with their technical intelligence branches, and they're sitting there poring over the data they collected. Believe me, everything the Iranians turned on that day was collected by the Israelis. Everything the Iranians did that day was collected by the Israelis. Everything the Iranians didn't do was collected, by default by the Israelis. میگه من قبلا با قسمت‌های اطلاعات فنی اینام کار کردن. میگه اینو باور کن حرفی که دارم بهت میزنم. این الان نشستن اونجا، تمام اطلاعاتی که اون روز از اون جمع گرفته، از اون حمله گرفتن و دارن میرن توش و دارن به اصطلاح راجبش فکر میکنن. میگه هر کاری که ایرانیا اون روز کردن و نکردن، میگه هر چیزی که روشن کردن یا هر کاری که باید میکردن و نکردن، اینا رو همه رو اطلاعاتشو اینا جمع آوری کردن و دارن روش حساب میکنن که یعنی برنامه‌ریزی میکنن که چه اتفاقی افتاده. And they will adapt. So the next time around, if the Israelis aren't going to repeat the same pattern of behavior, it will be a different attack plan that takes into account the lessons learned. برای دفعه دیگه تو حمله دفعه دیگه استفاده میکنن و خودشونو مطابق میکنن، اداپت میکنن به اون کاری که ایرانی به اصطلاح به اون مدل جنگیدن ایرانیا و دفعه دیگه یه حمله جور دیگه خواهند انجام داد که این اتفاقایی که افتاده رو اینا همه رو حساب کنن و طبق اونا حمله جور دیگه، یه مدل دیگه خواهد بودش. And the Iranians, if they're as good as I believe they are realizing this, and they're adapting. They deliberately didn't show all their cards and everything like that. میگه و ایرانی‌ها هم اگه همون جوری که من فکر میکنم خوب باشن، اینا اداپت میکنن، یعنی حواسشون هست دارن چیکار میکنن و مخصوصا تمام چیزایی که داشتن و اسلحه‌های آخرشون و قابلیت‌های آخر بهترینی که داشتن اینا احتمالاً رو نکردن. So it's I think first of all we shouldn't be talking about diplomacy because right now diplomacy is dead. میگه اصلا اول از همه بهتون بگم دیپلماسی الان مرده، ما اصلا نباید راجع به دیپلماسی صحبت بکنیم. Iran clearly right now has the ability, the demonstrated ability to strike Israel anytime it wants to with whatever it wants to, and Israel does not have a reciprocal capability. میگه ایران قابلیت اینه داره که به اسرائیل حمله بکنه هر لحظه‌ای که دلش بخواد و هر جایی که دلش بخواد بزنه، منظورش موشک‌های بالستیکه، ولی اسرائیل این قابلیت رو نداره که این کار رو برعکس انجام بده. There's talk about what Israel did at Parchin in other locations. I mean, I saw ridiculous things about how Israel took out all of Iran's S-300 radars. No. یه صحبتایی هست راجع به قضیه که پارچین رو زده و یه صحبتایی هم هستش راجع به اینکه اسرائیل تمام رادارهای S-300 ایران رو زده. یه پوزخندی هم میزنه یا نمیدونم. I don't think there's any evidence to back that up. I don't think Israel launched enough
air-launched ballistic missiles to accomplish that task, even if they all hit their target. من فکر نمی کنم که هیچ شواهدی برای این قضیه وجود داشته باشه. من اصلا فکر نمی کنم که اسرائیل اندازه کافی موشک‌های بالستیک که هواپرتاب شلیک کرده باشه که بخواد این کار رو انجام بده. But Parchin, there's satellite imagery out there that shows strikes. I did this for a living, guys. I did it during the Gulf War. I planned the strikes against Iraq, and then I was the battle damage assessment officer who evaluated the efficacy of the strikes. Did they achieve the intended results? راجب پارچین عکسای ستلایتی هستش که نشون میده که یه اتفاقی افتاده اونجا، یعنی حمله اونجا شده. میگه ببینید من این کار برای زندگیم انجام میدم، به قول معروف از این کار نون در میارم. تو زمان جنگ عراق من این کارا رو برنامه‌ریزی میکردم، این حمله ها رو خودم برنامه‌ریزی میکردم و بعدش هم ارزیابی میکردم حمله ها رو. بعد از اینکه حمله انجام میشد خودم ارزیابی میکردم، خودم ارزیابش بودم که ببینم که چقدر خسارت دیدن اینا به اصطلاح حمله‌ای که انجام دادیم، که ببینم نتیجهشون چی شده. نتیجه حمله ها رو من خودش که ایشون داشته. میگه من کارم این بوده اصلا. And then I'll give you another thing. I had the bonus of, after the war ended, being a weapons inspector on the ground, going to the sites and being able to see exactly what had been accomplished. And I will tell you that there's a world of difference between what I witnessed on the ground, what I thought I saw through overhead imagery, and what the pilots were reporting at the moment of the attack. میگه حتی با من این بونس منظورش این که من خیلی خوششانس بودم، همیشه اتفاق نمیفته که بعد از اینکه جنگ تموم شد تونستم خودم شخصا برم این اهدافی رو ببینم که قبلا از مینای هوایی میدیدیم یا از اونایی که خلبان عکس میگرفتن. من این شانس رو داشتم که خودم رفتم اینا رو دیدم که میتونستم مقایسه بکنم که این که قبلا دیدم چی فکر میکردم اتفاق افتاده، یعنی تو کلم چی فکر میکردم قبل از اینکه اینو خودش رو ببینم و الان که اینجا اومدم خودم میدیدم که به اصطلاح چیه، میتونستم اینا رو مقایسه بکنم. پس منظورش اینه که من یه آدمیم که این کارو کردم، این حرفو همینجوری الکی نمیزنم. There's Iranians who live in Tehran who, Parchin is near Tehran. Parchin's had some accidents in the past. When you're doing solid rocket propellant or explosive, and you have a bad day, it goes boom, and there's a fireball, there's an explosion, there's smoke. It's all visible. Buildings shake, windows rattle. No buildings shook or windows rattled in Tehran. میگه و مردمایی هستن که تو تهران زندگی میکنن و نزدیک پارچین نزدیک تهرانه. بعد اینو میذاره کنار. میگه قبلا یه چند تا اتفاق دیگه هم تو پارچین افتاده بوده که مثلا چیزایی ترکیده. وقتی که مثلا شما داری سوخت جامد رو روش کار میکنی، یه موقع یه اتفاق بیفته بترکه، یه انفجار بزرگی میشه و اینو میبینی. انفجار میشه، دود میبینی، آتیش هستش، بیلدینگ‌ها تکون میخورن، ساختمان‌ها تکون میخورن، شیشه‌ها میشکنن. میگه هیچ کدوم این اتفاقا نیفتاد اون شب تو تهران. So nothing of significance in Parchin was hit. میگه هیچ چیز مهمی توی پارچین نخورده، هیچ چیز مهمی توی پارچین از بین نرفته. این نظر ایشونه. The other thing is you see these black flashes on the ground. You do know that what you're looking at is earth-covered reinforced concrete. And so if something hits it and goes boom, it literally is bouncing off the concrete. The black you see is blackened soil. It's not a penetration. It's not an explosion. It's nothing. It may look nice from a satellite photograph, but when you get on the ground, you realize that didn't even dent it. میگه و چیز دیگه اینه که شما از توی عکسای ستلایت نگاه میکنی یه نقطه‌ای میبینی که سیاهه. میدونی که اینجایی که مثلا حمله کردن، مثلا اینجایی که شما داری میبینی سیاهه، خاک به بتون مسلحه، یعنی بتون مسلحی بوده که روش خاک ریختن و اگر که یه چیزی بهش بزنه و بترکه، این از بتون مسلح رد نشده که این داخل نرفته که اینجا سیاه میشه. مثلا یه انفجاری اونجا اتفاق افتاده ولی هیچی داخل سیمان و بتونای مسلح نرفته. این حالا شاید قیافه قشنگ بشه از عکس ستلایت نگاه میکنی ولی هیچی نیستش. این دقیقا حرفی که ایشون میزنه و به همین مدل هم میزنه، هیچی نیستش. و وقتی میری روی زمین میبینی متوجه میشی که اصلا اینو قرش هم نکرده. The other thing I learned about missile production is that the Iraqis, especially if given any sort of advance notice or indication of a strike, all the high value equipment, mixers, things of that nature, are removed from the site and taken to different storage. And so even if you penetrated one of these mixer facilities, you didn't destroy the mixer. The mixer ain't there.
و چیز دیگه که یاد گرفتم راجع به کارخونه‌های درست کردن موشک تو خط تولید موشک، میگه اون زمان عراقی‌ها مثلا یه وارنینگ میگرفتن، یه خبری میگرفتن که قرار حمله چیزی بشه، این چیزای حساسشون رو جمع میکردن میبردن جای دیگه، مثلا میکسرهای سوخت و این حرفا رو. حتی اگرم شما واقعا زدی یه از این تاسیساتی که توش میکسر سوخت و این هستش و زدی و رفتی توش هم احتمالاً میکسر اونجا نیست، برای اینکه بردنش جای دیگه. The Iranians, like the Iraqis, are experts at survivability, and things can move around. میگه ایرانی‌ها مثل عراقی‌ها اینا ماهرن در بقا. So the Israelis didn't accomplish anything from this, which makes diplomacy hard. That's the problem, is that the Israelis have nothing to bring to the table right now. میگه اسرائیلی‌ها از این حمله هیچی به دست نیاوردن که این باعث میشه که دیپلماسی سخت بشه. الان اسرائیلی‌ها هیچی تو دستشون نیستش که مثلا بخوام بیان بذارن که معامله بکنن باش. They don't get to tell the Iranians, you mess with us, we'll do it again. We'll do it again. The Iranians are like, and do that again? It's you wasted all your weaponry. You accomplished nothing. 100 aircraft, and they accomplished nothing. Literally next to nothing. میگه نمیتونه الان به ایرانیا بگن که اگه بیای مثلا به ما دست بزنی ما دفعه دیگه میزنیم داغونتون میکنیم، چون کاری نکردن دفعه اول. میگه بعد ایرانی‌ها میگن چی؟ اون کار انجام میدی، این همه اسلحه‌هاتو خرج کردی، هیچی هم نشد. 100 تا هواپیما چی شد؟ هیچ کاری انجام ندادی، چیزی اتفاق نیفتاد. So I think what we're seeing right now is there's a pause while both sides figure out where to go. Iran doesn't want to escalate. میگه فکر میکنم چیزی که الان ما میبینیم یه پازه، یعنی یه حالت زنگ تفریحیه، یه استاپیه که دو طرف ببینن که چیکار میکنن از این به بعد، حالا چجوری برن جلو. میگه ایران نمیخواد تنش‌ها رو ببره بالا. I know I respect Professor Morandi tremendously, and I know he's speaking of the inevitability of an Iranian response out of principle, and I am in no position to contradict him. I'm just saying that diplomatically it makes no sense. Iran is in the catbird seat right now. They have established deterrent superiority. میگه من پروفسور مورندی آقای مورندی رو خیلی بهش احترام میذارم و میدونم که الان صحبتی که داره میکنه میگه که حتما حمله میکنه ایران و جواب میده. که من کسی نیستم که باشون مخالفت بکنم. من فقط منظورم اینو دارم میگم که دیپلماتیکلی هیچ معنی نمیده. ایران الان به اصطلاح دست بالا رو داره و بازدارندگی رو درست کرده. الان ایران بازدارندگیش بالاتر از اسرائیل. There's no reason for them. And Iran's coming out of a BRICS meeting in Kazan where they pledged to avoid needless escalation. That as a member of this BRICS community, they're supposed to be looking for, a peaceful resolution to these problems. And there's no reason to escalate. و ایران تازه توی میتینگی بوده همین چند روز پیش، توی میتینگ بریکس که اینا به همدیگهشون به همه ممبرها به همدیگه قول دادن که پرهیز کنن از تنش بی‌دلیل و به عنوان یکی از اعضای بریکس اینا بایستی که دنبال صلح برن و ایران اصلا احتیاجی نداره به اینکه تنش رو ببره بالا. Right now Israel is losing on every front. There's not a single front that Israel's winning on. الان اسرائیل داره میبازه توی تمام خطای مقدم، تو هر جایی که داره میجنگه در حال باختنه. میگه حتی یک دونه خط جلوی مقدم نیستش که اسرائیل در حال بردن باشه. And when I say losing, I'm talking about existential losing, the end of Israel kind of losing. It's not me saying this. It's an Israeli brigadier general retired that recently gave an interview last week. He's saying exactly the same thing I'm saying. میگه من دارم راجع به باختن وجودی میکنم، راجع به باختنی که به موجودیتت بستگی داره، یعنی باختن موجودیتت، این مدل باختن. وقتی از باختن صحبت میکنم راجع به باختنی صحبت میکنم که باعث تموم شدن اسرائیل میشه و این فقط من نیستم. یه ژنرال بازنشسته اسرائیلی چند وقت پیش یه مصاحبه‌ای کرده بود و این دقیقاً حرف منو میزد. دقیقاً حرفی که من دارم میزنم. Across the board, Israel has not accomplished any of its objectives. The Israeli military is collapsing from within. همه جا تمام این کارهایی که کردن، حتی یک دونه از اون هدفایی که برای خودشون معلوم کردن و بهش نزدیک هم نشدن، نرسیدن بهش. ارتش اسرائیل از داخل داره فروپاشی میکنه. You're talking about desertion rates that are approaching 20%. 20% desertion rates. میگه راجع به فرار صحبت میکنیم، یعنی منظوری که اونایی که نمیرن سر خدمت و اعلام نمیکنن اصلا میان مرخصی دیگه برنمیگردن، 20% میگه برنمیگردن سر خدمت. Troops are refusing to go to Lebanon because it is a death trap. میگه فرار میکنن، میترسن که برن تو جنوب لبنان. تله مرگ.
Troops are committing suicide rather than returning to Gaza because they don't want to have to fight over the same terrain that they've already fought over 3 times before. They've accomplished none of their objectives. اینا اصلا نمیرن، نمیگردن که بخوام برن توی غزه. سربازا ترجیح میدن خودکشی کنن تا اینکه برن غزه. 3 بار 4 بار قبلا رفتن و شکست خوردن و اصلا میترسن طرف غزه دیگه نمیرن. میگه که هیچ کدوم از اون هدفاشونو بهشون نرسیدن. Hamas is not defeated. Hezbollah is not defeated. حماس شکست نخورده، حزب الله شکست نخورده. The Israeli economy is collapsing. $67 billion hit last year. It's going to be worse this year. اقتصادش داره از بین میره، فروپاشیده میشه. 67 میلیارد دلار ضرر کردن سال گذشته که امسال احتمالاً بیشتر هم میشه. Nobody's investing in Israel. Israel has lost the world. Meaning nobody supports Israel but the United States. میگه هیچ کس سرمایه گذاری نمیکنه توی اسرائیل و اسرائیل به تمام دنیا رو باخته دیگه، هیچ کس پشتش نیست. معنیش اینه که هیچ کسی پشت اسرائیل وای نمیسته، ساپورت نمیکنه اسرائیل رو غیر از امریکا. The president of Israel prior to October 7th said that Israel is on the verge of a civil war because of the internal conflict. It's only worse now. Israel is a deeply divided country. It's lost its moral compass. رئیس جمهور اسرائیل قبل از اون حمله 7 اکتبر اون موقع میگفته که اسرائیل دیگه به لب مرز جنگ داخلیه. این حرف اون موقع میزده. میگه این تازه مال قبلش بوده. میگه تمام اخلاقشون رو باختن، اصلا هیچی ندارن دیگه، همه چی داره از داخل از بین میره، میپاشه. So if you're the Iranians, you've won. You have literally won. You have created the conditions for the defeat, strategic defeat of Israel. You don't have to do anything like continue to engage Israel. میگه حالا شما اگه ایرانی باشی، یعنی از ایرانی‌ها رو نگاه می‌کنی، تو الان اینجا بردی قضیه رو. تو یه موقعیتی درست کردی که شکست استراتژیک برای اسرائیل وجود داره. یعنی اسرائیل داره شکست استراتژیک میخوره. میگه شما هیچ کار دیگه ای نباید بکنی مثل اینکه شروع کنی جنگ واقعی اینجوری جنگ مستقیم داشته باشی به اسرائیل. دیگه لازم نیست، اسرائیل داره باخته الان. Just let Israel do what Israel's doing because that is the recipe for disaster for Israel. میگه شما فقط اجازه بده اسرائیل همون کاری که داره میکنه رو انجام بده. این مثل دستور عمل برای فاجعه است. دستور عمل برای فاجعه است، خودشون دارن همین کار رو میکنن با دست خودشون. And I think that's the direction that the Iranians are going to be heading. I personally don't believe Iran will retaliate against Israel because there's nothing to retaliate for. It doesn't make any sense. میگه من فکر میکنم که احتمالاً ایرانی هم همین کار خواهند کرد و من خودم شخصا نظرم اینه که ایران حمله نمیکنه به اسرائیل. برای چی میخوان دوباره حمله بکنن؟ هیچ معنی دیگه نمیده. خب این صحبت های آقای اسکات ریتر بود. البته مصاحبه‌های زیادی داره، تو هر مصاحبه‌ایش 2 دقیقه 3 دقیقه صحبت میکنه راجع به ایران. اینو من دیشب دیدمش، خیلی جالب بود برام، سر همین گفتم که بیارمش و به شما نشونش بدم. خیلی ممنونم بابت اینکه همراه بودید با من، ویدیو من نگاه کردین. ان شاءالله که میبینمتون تو ویدیو بعدی.